طبیعی است که ما با بسیاری از پستانداران روی زمین اشتراکات زیستی و رفتاری داشته باشیم. جای تعجب ندارد. اما پیدا کردن نسبتی بین گیاه و انسان کار مشکلی است. بگذارید موضوع را طور دیگری طرح کنم. آیا می توانید گیاهی را مثال بزنید که خلق و خویش به آدمی شبیه باشد؟ اهالی جنوب ایران می دانند من از چه حرف می زنم. گیاهی که گویی در اثر معاشرت هزاران ساله با آدمی از او تأثیر گرفته. زندگی انسان و این نبات بی‌نظیر در بعضی از مناطق این خاک سخت وابسته به یکدیگر است. آنها در معاشرت با انسان می‌بالند و در سلامتی رشد می‌کنند و بار می‌دهند و در فراق آدمی حال خوبی ندارند. خرما و نخل در فرهنگ ایرانی ریشه‌ای تنومند و عمیق دارند. بی‌مناسبت نیست اگر این موجود محترم که نقشی تمدن ساز در تاریخ ما دارد به یکی از نمادهای ملی ایران تبدیل شود. این اشیا که در موزه ملی ایران قرار دارند از اوایل تولد و شکلگیری تمدن در این سرزمین بر جای مانده‌اند. قدمت نخلداری را 5 تا 7 هزار سال تخمین زده اند. نوشته های به خط میخی روی تخت سنگ ها هم گواهی است بر قدمت این همنشینی. آنجا که هنرمندان بر کتیبه ها نقش ها ساختند و نخل ها کشیدند. احترام نخل چنان است که مردم جنوب به آن مقامی روحانی زرتشتی می گفتند. در همه تاریخ ایران نخل نماد ایستادگی و سخت سری و امید به آینده بوده. برای یافتن ریشه های همزیستی و رفاقت دراز مدتی که بین ما و نخل برقرار بوده راهی خوزستان شدم. اروند با آرامش از کناره شهر عبور می کند. شاخه هایش باغ ها و نخلستان ها را آبیاری می کنند و زندگی و اقتصاد شهر را رونق می دهند. آبی که از رودخانه های کارون و اروند و دز به اینجا سرازیر می شود کار کشاورزی و باغداری و نخلداری را رونقی تمام داده. زندگی و قوت مردم همیشه وابسته به این رودخانه ها بوده. ماهی و خرما خوراک های اصلی ساکنین این سرزمین است. چند کیلومتر دورتر از آبادان روستایی به نام شلهه حاج حسین، آبادی کوچکی که در کنار نهر ابدو منشعب از اروند و در چند صد متری مرز ایران و عراق واقع شده در انتظار ماست. در همین روستا خانواده ابودوله در نخلستان آبا و اجدادی خود زندگی می کنند. عیسی ابودوله و همسرش کار نگهداری از نخلستان را بر عهده دارند. اینجا روستای شلهه حاج حسین. اولا شلهه یعنی چی؟ معنی داره در شلهه به قول معروف جایی که از آب اومده بیرون. این نهر عبوده که از بهمنشیر منشعب میشه یا از اروند؟ این نهر عبود از اروند کنار بود و آب رو از همینجا میاریم پای نخلستان یا؟ آره دیگه، موقعی که مد میشه داخل بهمنشیر آب خود به خود وارد نخلستان وارد نهرهای فرعی ما میشه. تنها شهرهایی که تو جهان از طریق جزرامت آبیاری میشن آبادان و خرمشهر و بصره. با عیسی ابودوله همراه شدم. او زمان زیادی از کودکیش را میان همین نخلستان گذرانده و بعد از فراغت از تحصیل در شهرهای دیگر باز هم به همین جا برگشته تا نخلها را تیمار کند. در طول جنگ عیسی که کوچک بوده به شهر دیگری برده می شود و برادرانش در باغ پدری می مانند و از وطن و خانه اجدادیشان دفاع می کنند. اینا چی این سوراخ‌هایی که روی ایناست؟ این مال جنگه. ببینید همین فحله ولی نمونده، چیز خورده ترکش خورده ولی زن نمونده. خرما از کجا آمده؟ این دانه زندگی نخستین بار از دستان چه کسی به زمین افتاده؟ میگویند خرما را آدم از فردوس به زمین آورد.
یا آنطور که ابو منصور ثعالبی در قرن 4 در کتاب لطائف المعارف نوشته نوه حضرت آدم انوس ابن شیس ابن آدم بوده که نخستین درخت خرما را در این جهان کاشته. مقبره منتسب به نواده حضرت آدم در استان اصفهان به نام انوش ابن شیس ابن آدم برپاست و زیارتگاه مردم آن سامان است. هزاران سال است که قوت مردم بین النهرین و شبه جزیره عربستان و سرزمین‌های جنوبی ایران با خرما گره خورده. خرما در اسلام نیز بسیار تکریم شده و در قرآن کریم 26 بار کلمه خرما آمده. احادیث فراوانی از حضرت پیامبر اعظم و امامان علیهم السلام درباره خرما نقل شده و در طب سنتی هم خرما مصارف فراوانی دارد. باستانشناسان و تاریخ‌نگاران معتقدند که نخل میان ایرانیان چنان حرمت و قداستی داشته که آن را بر مکتوباتشان حک می کرده اند به نشان دوستی. اکنون نیز شاخه نخل خرما از نشانه های دوستی و صلح محسوب می شوند. نیاکان ما یادگاران دیگری هم در اهمیت نخل بر جای گذاشتند و آن منظومه است که در دوران اشکانیان به زبان پهلوی سرودند و مضمونش مناظره است میان بز و نخل یا همان درخت آسوریک. نخستین پویانمایی جهان که روی کوزه‌ای یافت شده در شهر سوخته نقش شده نیز برگرفته از همین مناظره است. بز به سمت درختی همچون نخل هجوم می‌برد. امروز فقط 11 منطقه در جهان آفتابی و آبی دارند که خاکشان استعداد پرورش خرما را دارد. موطن ما ایران هم یکی از آنهاست. در بسیاری از استانهای ایران که آفتابی درخشان و خاکی آماده دارند نخل خرما به عمل می آید و خرما حاصل می شود. در گستره‌ای از دریای عمان تا خلیج فارس و اروند و ایلام و قصر شیرین در کرمانشاه، یعنی هر جا نمی در خاک باشد و آفتابی در آسمان و توانی در نخلداران، خرما به بار می نشیند. چیزی حدود 1 میلیون تن در سال. نخل درخت نیست، نخل است. در فرهنگ مردم جنوب ایران نخل یکی از اعضای خانواده است و به همان میزان عزیز. این رابطه یک طرفه نیست. نخل هم سخت محتاج عاطفه و گرمی زندگی آدمی است. درخت نخل میگه آقا جان اگر به من نمیرسی حداقل از کنار من رد شو. به صاحب باغش میگه آقا جان اگر من ترا خوشی میکنی بذار نفست من حس کنم که با منی. خب اگر این نفس از کشاورز حس نکنه، اون نخلار حس نکنه، قهر میکنه باش. قهرش اینه که بار نمیده. نشون میده قهرش رشد اونچنانی نداره. درقل کرده. ولی همین که کشاورز میاد یه دست روی به نخل میکشه، نخل زود آشتی میکنه. الان نخلاتی که کنار خونه هستن با نخلاتی که فاصلهشون دورتر از خونه است فرق میکنه. چون همیشه کشاورز اونجا هستش. نخل‌ها با کودکان هم رابطه نزدیکی دارند. از شاخه‌های نخل اسباب بازی می ساختند. خرمای خارک را مثل پستانک برای کودکان به کار می بردند. نخل‌ها همبازی‌های ساکت و ثابت کودکان هستند. ما الان رفتیم بالا این درخت سویدانی. رفتیم بالا یه پنک ازش بریدیم، اومدیم پایین ولی این درخت هنوز تمیز نشده. تو دلش میگه یا آقا تو که به خودت زحمت دادی 2 دقیقه اومدی بالا، عرضه نداشتی من هم تمیز کنی 2 دقیقه؟ تو که از بار من استفاده میکنی، حداقل یکم تر خشکم کن که سال بعد محصول بهتری بهت بدم. خب حالا ما این پنکی که بریدیم میخوام برای بچه کوچیکا یه چوب صدادار درست کنیم. به اصطلاح محلی اینجا میگن تگاگا.
اینو اون زمان میدادن دست بچه باشون بازی میکردن. از یه چوب بی صدا به دلیل همین شباهت‌های بین نخل و آدمی است که نخل را به نفر می‌شمارند. تو گویی در یک خانه 10 نفر آدمی و 100 نفر نخل کنار هم روزگار می‌گذرانند، چرا که مردمان کرانه‌های جنوب باور دارند نخل احساس و ادراک دارد و دلبسته می‌شود. مردم آبادان معتقدند که اگر نخل را نزدیک خانه بکارند بیشتر ثمر می‌دهد و کمتر آفت می‌خورد، چون نخل بوی انسان را حس می‌کند. رفتار با خرما و پرورش آن 1000 ترفند دارد. باید با او همراهی و رفاقت کرد. نخل شاید بیش از آن که درخت باشد به موجودی هوشمند می‌ماند. گاهی بار نخل کم میشه، یعنی محصول کمی میده. بعد اون موقع رسم هستش که نخلدار با یک چوبی میاد و نخل رو تهدید به تنبیه میکنه و کسی دیگری میاد بین نخل و نخلدار واسطه میشه و از طرف نخل قول میده که بار بعد محصول پربارتری از نخل به دست بیاد و واقعا بار بعد محصول بیشتری به دست میاد. رابطه نخل با انسان خیلی عجیبه، هم نخل با انسان هم انسان با نخل. صحبت قرنها همزیستیه. ما از نخل‌ها مثل فرزندانمون، مثل اعضای خانواده‌مون مراقبت کردیم و نخل‌ها هم همینطور به ما مهربانی کردن. شنیدید که میگفتن که زمانی که به نخل بی توجهی میشه رشد نخل کم میشه، یا موقعی که نخل‌ها آدمی در اطرافشون در تردد نیست رشدشون، باردهیشون کمتر میشه و این فوق‌العاده است. این درخت پرارزش، این نخل عزیز وجود ما رو حس میکنه در کنار خودش و قطعا ما باید قدرش رو بیشتر از اینها بدونیم. نخل درختی دو پایه است، یعنی جنس نر و ماده آن جدا هستند. گرد افشانی بین گلهای دو جنس سبب تولید میوه می شود. هزاران دانه گرددار در غلافهای نخل نر و نخل ماده و بر فراز آنها نشستند. گلهای درون غلاف که باز شوند گرده ها را باد یا حشرات به نخل ماده می رسانند. اسپارت یا همون تل توی درختای نر به وجود میاد. کشاورز میاد اینا رو از درخت میچینه. آردی که داخل ایناست برای بو دادن یا همون به قول معروف لقاح. آره، این همون اسپارتیه که پارسا ما درخت خرما ماده قرار میدیم که بارور بشه. یه سری دونه ها روش هستش که داخل این دونه ها همون آرد و این نر آره. این درخت هم برهی ماده است. آره، این برهی ماده است. آره، داخل است. همون اسپارت ماده قرار میگیره. درسته. خب هر اسپارت تقریبا شاید 20 تا یا 30 تا از اینا به ما بده آرد. و البته یه روشی هستش به قول معروف بعضی از کشاورزا میان داخل خود نخیلات اونقدر از درختای نخل نر میکنن که نیازی نداره خودشون برن درختو بارور کنن. همین که شکفته میشه در اثر باد یا مثلا شاید تو باغ زنبورداری داشته باشه. اگر باروری به روش معمول و طبیعی و با کمک باد و حشرات صورت نگرفت، آن وقت نخلدار با روش دیگری باروری نخل را انجام می‌دهد. نخلدار غلاف‌های حاوی گرده را با احتیاط از نخل‌های نر جدا می‌کند و پایین می‌آورد. گرده‌ها گل‌های نخل ماده را بارور می‌کنند. خرما در مراحل مختلف رویش خود از ابتدا تا انتها اسامی مختلفی دارد. در فرهنگ‌های مختلف مردم ساکن نواحی نخلدار این مراحل به دقت نامگذاری شده‌اند. اول که جوش میزنه بهش میگه حبابک. اون یعنی جوش اولی. آره، جوش اولی که میزنه که همون خرمای اصلیمون حبابکه. کم کم این در اثر آبیاری کودی که ما بهش میدیم بزرگتر میشه. تقریبا به صورت تیله در میاد. خب اون موقع بهش میگن چمری. این حوالی آره. که یعنی بین برد انتهای برد 3 تا 4
سه تا انتهای برج 4. میشه چمری. آره. حبابک میشه چمری. آره. بعد شروع میکنه به رشد کردن به اندازه یه بند یا 2 بند انگشت میشه. خب اونو میگن خارک. حبابک چمری سبز. خارک. آره ولی رنگ سبزه که بعضی از جاها بهش میگن خرک. اینجا بهش میگن خلال، نه اون خلال چیزا بله بله. بادام و اینا پس حبابک حبابک چمری خلال. خب. ولی رنگ سبزه. بعد از یه مدت که مثلا برج 4 به 5 میرسه یا 5 به 6 میخواد برسه، بعضی از درخت‌ها شروع میکنن به زرد شدن. خب اون موقع بهش میگه همبوش. خب داخل هر پنکی، اون پنک درخت خرما یا اون خوشه، اون داخل پنک نگاه میکنه 1 یا 2 تا از اینا هستش. درست. این موقع دیگه شروع میکنه به زرد شدن پنک دیده میشه. پنک شروع میکنه به زرد شدن کامل، که زرد شد بعد از اون شروع میکنه به رطب. یعنی رطب چیه؟ رطب از میوه خرما 2 قسمت میشه. یه قسمت رطب میشه و یه قسمت خارک. بله. این دیگه میره به سمت اینکه رطب برج بشه. 6 شروع میکنه چی؟ کامل شدن. خب بعد از اینکه کامل شد، خرمای سمران زاهدی خوش میشن. اما خرمای برهی میان برای برج برداشتش هم خارکیه، هم رطبی و هم خرما. اینو با تناب 1000 تا صلوات و بسم الله و اینا شروع میکنن، با تناب از بالای درخت میارنش پایین. دیگه اونجا سفره هستش، کارگرها مشغولن، خارک رو جدا میکنن، رطب رو جدا میکنن، خرما رو جدا میکنن. کشاورز سعی میکنه مرغوب ترین درخت نرش او برای درخت برهی بذاره، چون ارز به هر پنکش برای کشاورز ارزش داره. یک پنک مقابل یک درخت سمرانه، ارزش قیمتیش. برهی پس انقدر مهمه که هم راکوبش مهمه هم پاجوشش. بله. بعد برهی چقدر حدوداً برداشت ازش میشه در برداشت هر فصل؟ هر پنک حدود 25 تا 30 کیلو رو میده. بعضی وقتا نزدیک 40 کیلو رسید. هر یه دونه از این پنک ها، یعنی یه دونه از این شاخه ها 25 تا 30 کیلو. 25 چند تا وقت پنک میده معمولا؟ بعضیشون 15 تا، بعضیشون 10 تا، بعضیشون 8 تا. به اینا میگن خیس. از این برای صنایع دستی استفاده میشه. یه سری دیگه هست صنایع دستی اصلی، مثلا سفره، باری یا هر چیز دیگه میخوان درست کنن، از این قسمت استفاده میکنن. برای صنایع دستی مثلا سبد اینا از قلب درخت استفاده میکنن. این قسمت هایی که میگیرم دستم، خب این یکی علاخصوص این قسمت درخت خرما برای صنایع سبد و جامیوه‌ای و دیگه لیوان و اینا استفاده میکنن خانوما، که کمتر کشاورز اجازه میده قلب درختش آسیب ببینه. خب از این قسمت استفاده میشه. چرا؟ این موقعی که خشک میشه سفید میمونه. خرما هزاران سال است که جزئی از خوراک مردم این نواحی است و نقشی پررنگ در حیات اجتماعی، اقتصادی و فرهنگی این سامان دارد. خوردن روزانه خرما در همه خانه‌های این دیار معمول است. امروز بر سر سفره خاندان محترم ابودوله مهمان هستیم. همسر هنرمند جناب عیسی زحمت آشپزی را بر عهده دارند. برای آماده ساختن خوراکی لذیذ از ماهی و خرما ترتیباتی لازم است. مهمترینش غلتاندن ماهی ها در عصاره خرما. خرما نه تنها در ترکیب خوراک به کار رفته، بلکه به تنهایی هم بر سر خوان گذاشته می شود. سفره ها هم از برگ های نخل بافته شدند. رطب های داخل بشقاب ها سردی ماهی را می گیرند و پایانی هستند بر خوردن نهار.
3000 گونه خرما در جهان شناخته شدند و از میان این 3000 گونه 400 گونه در ایران وجود دارند. شاید برخی از این گونه ها به دلایل مختلف از بین رفته باشند یا به ندرت به دست بیایند، اما در اسناد قدیمی نام بسیاری از آنها ثبت شده است. ایران اکنون میان کشورهای نخلدار پس از مصر دومین است، با گستره‌ای از دریای عمان تا خلیج فارس و اروند و کرمانشاه. هر ناحیه و منطقه‌ای که نخل در آن به عمل می آید خرمای مشهور خودش را دارد. برهی آبادان و کپکاب بوشهر و مضافتی بم در شمار همین خرماهای مشهوری هستند که ما در شهرهای مختلف آنها را می شناسیم. حالا از خرمای آبادان اگه شروع بکنیم، خرمایی که بومی آبادانه، مال خود آبادانه چی بوده؟ خرمای برهی هست، خرمای سایر هست، خرمای خضراوی هست، خرمای گنتار هست، خرمای حلاوی هست که الان فعلا توی آبادان این چیزا موجود هست. خرمای دیری هست. نه یعنی اصلا بومی آبادان بومی بوده. آبادان. این خرمای برهی خیلی تر، مرطوب، شبیه کارامل میمونه. عجب. و هیچ رگوریشه‌ای نداره. عجب. بیشترین صادرات برای کشورهای حاشیه خلیج بیشتر رطب برهی میگرفتن. عجب. بفرمایید. خیلی ممنونم. واقعا طعم کارامل هم خوشمزه تره. رطب برهی یه چیزیه که نمیشه تعریفش رو کرد، باید بخورید و بعد ببینید این طعم و مزه‌ش چیه. واقعا فوق العاده است. بریم این خرماست. من میشه گفت شبیه آلوچه میمونه. یه خرمای چروکیه که مخصوص خود آبادان هست و اگر اینو میل بکنید یه خرمایی که شبیه آدامس میمونه تو دهن. آره. این خرما جالب توجهی که نه ترش میکنه نه نیازی به یخچال داره. از نظر موندگاری حرف اول میزنه تو کل ایران. حالا شما اگر بیایم مضافتی رو 2 روز توی آفتاب بذارید یا همون کپکاب رو توی آفتاب بذاریم بعد از 2 روز ترش میکن. زاهدیه که بیشتر شهرستانهای بندر بهش میگن قصب. درست. خرمای دیری، خرمای خشک، سویدانی، خرمای خشک. بعد نیمه خشک میشه گفت مثل سایره. خرمای برینه، خرمای خضراوی هست، اینو میشه گفت نیمه خشک. و خرمای مرطوب و تر مثل برهیه، مثل کپکابه. خرمای سایر که بیشترین عمده خرمای خوزستان یا همین آبادان 70% این خرماها بیشتر سایر تشکیل شده، چون از نظر ساکاروز یا اون قند حرف اولی میزنه. یعنی بیشترین میزان ساکاروز. بله. اینجا کرمان است. البته کنجد در بیشتر مناطق گرمسیر ایران کشت می شود و کنجد ایران یکی از مرغوب ترین انواع آن در غرب آسیاست. استانهای خوزستان و فارس و یزد در تولید کنجد پیشرو هستند. به همین ترتیب تولید ارده از کنجد هم در این 3 استان از استانهای دیگر بیشتر است. کنجد گیاهی مقاوم است که بعضی از انواع آن با کمترین میزان نیاز به آب رشد می کنند. این دانه مقوی در تولید روغن خوراکی و جهت مصارف دیگر کاربرد دارد. یکی از صبحانه‌های محبوب که پیش از این بیشتر در جنوب ایران رایج بود، خرما و ارده است. اکنون این خوراک بسیار مقوی در بسیاری از مناطق به ویژه در استانهای سردسیر خورندگان زیاد دارد. ارده از کنجد خام یا بوداده‌ای به دست می آید که آن را با سنگ‌های بزرگ آسیا له و کوبیده می کنند. خمیر شل و مقوی و خوش‌طعمی که به دست می آید را ایرانیان ارده و اعراب طحینه می گویند. ارده در بسیاری از خوراک‌ها مانند قوام دهنده به کار می رود. به کار بردن خرما در خوراک‌ها به عدد در نمی آید. در صفحات جنوب خوراک بی‌بدیلی از آرد و روغن و خرما می سازند که آدمی از خوردنش سیر نمی شود.
رنگینک خوراکی است بی‌نظیر و خوشمزه. آرد را بو می‌دهند، با روغن تفت می‌دهند و بر روی خرماهای هسته گرفته می‌ریزند و نتیجه می‌شود شیرینی فوری و گرم و لذیذ. خرما در استان بوشهر هم با زندگی مردم گره خورده است. صید سنتی با قفس‌های انجام می‌شده به نام گرگور. این قفس‌ها را در گذشته با شاخه‌های نخل درست می‌کردند و امروز با فلز می‌بافند. گرگور به صورتی ساخته شده که ماهیان کوچک و نابالغ از آن به در روند و کشته نشوند. فقط ماهی‌های بالغ و بزرگ صید می‌شوند. ماهیگیر پیش از فرو فرستادن گرگورها شاخه ای از گلهای خشک شده نخل را که در اینجا به آن پنگال میگویند درون دام میگذارد، برای آنکه اگر ماهی بالغ آماده تخم ریزی درون دام افتاد تخمهایش را بر روی پنگال بریزد. صیاد بعد از بالا آوردن گرگور پنگال را با تخمهای روی آن به دریا باز میگرداند، شاید که ماهی شوند. این است تفاوت صید اخلاق گرایانه و با اعتقاد به حق حیات همه موجودات. آنچه صید ترال بر سر دریا می آورد جز نابودی و انقراض چیزی در پی ندارد. استان بوشهر و به ویژه شهرستان دشتستان نخلستان‌های پهناوری دارد. پس از دشتستان تنگستان بیشترین میزان محصول را تولید می‌کند. در مجموع حدود 34,000 هکتار نخلستان در بوشهر وجود دارد. نخلستان‌ها در مناطق و اقلیم‌های مختلف ایران اشکال متفاوتی دارند. نخلستان‌های آب پخش دشتستان پای در آب دارند و نخلستان‌های سیستان و بلوچستان رنگی از فردوس. دنبال کردن داستان خرما در ایران فقط با رفتن به کرمان تکمیل می شود. استان کرمان از مراکز تمدنی سرزمین مادریمان است. این ناحیه ایران از دوره‌های دور تاریخی تا امروز نقشی پررنگ در تاریخ داشته و بر پایه تاریخ بلند خود سنت خوراکی پیچیده و بی‌نظیری دارد. برآوردن شیرینی‌هایی از خرما به روشی منحصر به فرد با ادویه و عطر و رایحه‌ای مخصوص در این ناحیه رایج است. اما در میان انواع شیرینی‌هایی که با خرما درست می‌شوند، کلمپه و کماج سهن کرمانی بسیار خوشمزه و لذیذ هستند. البته کلمپه کرمانی در شهرهای دیگر شناخته شده تر از کماج سهن است. در پختن کلمپه از شکر اصلا استفاده نمی شود و تمامی شیرینی این کلوچه پرنقش و نگار از خرماست. کلمپه در خانه هر کرمانی به وقت ضیافت و مهمانی در ظرف‌ها چیده می شوند و البته سوغاتی بی‌بدیل شهر کرمان است. بم خاستگاه خرمای مضافتی است. از دیرباز این نوع خرمای بی‌نظیر در آنجا کشت می شده. اگر برای این مستند کوچک و مختصرمان پایانی متصور باشد، مناسبتر از شهر بم جایی نیست. ارگ بم بزرگترین سازه خشتی جهان است که در حادثه زلزله سال 82 خسارت فراوانی دید. در آن واقعه تعداد بسیار زیادی از هموطنان ما جان خود را از دست دادند. این بنای عظیم 500 سال پیش از میلاد مسیح و در دوره هخامنشیان بنا شده است.
اگر از بالا به چشمانداز بم نظر کنید می‌بینید که بیشتر سطح این شهر را نخلستان‌ها پوشاندند و شغل اصلی مردم در اینجا نخلداری است. نخلستان‌های خوزستان و آبپخش بوشهر رو بلوچستان رو دیدیم و محصولات بسیار متنوعی که از این نخلستان‌های پربار به دست میاد. اومدیم به نواحی بم و محصول بسیار بسیار محبوب همه ایرانیان، رطب مضافتی بم. رطب مضافتی بم بین همه ایرانیان نماد خرماست. اصلا حالا البته ما به عنوان خرما میشناسیمش، ولی در واقع در مرحله رطب برداشت میشه این محصول. غلاف مشکی رنگش و داخلش اون بافت عسلی مانندش بسیار بسیار خوشایند خورندگان ایرانی و البته صادرات هم به همه دنیا داره. این محصول رو ما در واقع عزا و مناسبت‌های شادیانه دیگه هم استفاده می‌کنیم و به طور روزمره فکر می‌کنم که همه ایرانیان رطب مضافتی رو به نوعی بالاخره باهاش سر و کار دارن. در بم از پوست پیر نخل که بعد از پیرایش آن به دست می‌آید ریسمان و چیزهای دیگر می‌بافند. برای آنکه رشته ها را آماده بافتن کنند آنها را به این صورت بر سنگی محکم می‌کوبند. این کار اغلب بر عهده کودکان و نوجوانان است. خرمای مضافتی را در لقمه نان و پنیر می‌گذارند و همچنین اگر آن را هسته بگیرند و در روغن تفت دهند و تخم مرغی بر آن بشکنند حاصل خوراکی مقوی و سیر کننده و پرخاصیت می شود. خرمای مضافتی انواع مختلفی دارد که بر اساس میزان رطوبت و کیفیت گوشت و اندازه میوه و نازکی پوست تقسیم بندی شده‌اند. صادرات انواع نامرغوب این خرما به اروپا و کشورهای جنوب خلیج فارس توسط سودجویان اقبال خریداران خارجی را نسبت به خرمای مرغوب ایرانی کم کرده است. نخلستان ها اینجا اصطلاحاً بهش میگن نخل کشاورزی در اونها انجام میشه. طبقه اول کف این نخلستان ها یونجزار هستش و در طبقه بالاتر ما درختان نارنج و پرتقال بم رو داریم که آوازه پرتقال بم هم شاید جهانی باشه، در ایران که به هر حال خیلی محبوب و دوست داشتنیه. و در طبقه آخر هم که نخل‌های بلند رو داریم با محصول فوق‌العاده رطب مضافتی. چیز جالبی که حالا این در همه این نخلستان‌ها در همه این نخل‌ها صادقه اینه که بعد از هرس کردن یا به اصطلاح محلی و بومی این منطقه گراز دادن، یعنی زدن شاخه‌های خشک نخل، یک پلکانی به وجود میاد که با شمارش هر 3-4 تای این پلکان میشه که تخمین زد که در واقع این 1 سال عمر درخت هست و میشه که فهمید چند سالش نخل، که این خب در مورد همه نخل ها صادق. چیزی را که به آن پنیر نخل میگویند در واقع قسمت اصلی و زنده این موجود است. بخشی است که حیات نخل از آن نشأت میگیرد، مانند قلب نخل است. مانند آدمی اگر سر نخل بریده شود نخل میمیرد، اگر سرش به زیر آب رود خفه می شود. این بخش نخل را با کشتن نخل بیرون می آورند و می فروشند. مزه‌اش چیزی شبیه ساقه کاهوست و البته مردم محلی برای آن خواص بسیاری قائل هستند. نخل چنان جایگاه بلندی در تاریخ ایران دارد که باید به حق در شمار نمادهای ملی ایران آورده شود. ولی مغزش فرق نمی‌کنه. مغزش فرق نمی‌کنه. این ماده است. اون ماده است. مغزیه. ولی در مثلا اینا دونه است. اینا همونایی که بعداً تبدیل به خرما میشن. اینا که بعداً تبدیل به خرما میشن. بین همه اقوام و روستانشینان ایرانی رسمه که زمانی که مهمون برشون وارد میشه یکی از دامها رو یک گوسفند، بز
یا حتی گاو یا مرغی که دارن رو برای برپایی ضیافت سر میبرن. بین نخلداران هم این رسم هستش، اگر که دامی در خونه نداشته باشن یکی از عزیزترین دارایی هاشون یعنی نخل رو سر میبرن. یعنی نخل رو میندازن، قلب نخل یا همون پنیر رو در میارن برای اینکه مهمان ذائقه عوض کنه و از طعم پنیر خوشمزه نخل بچشه. این خیلی خیلی ارزشمنده. جنگی که به ما تحمیل شد معنای